این روش توی 3 روز و بدون متادون تریاک رو تو خونه خودت ترک کن. سلام عزیزم، به پیج خودت RVMT راز و معمای طبیعت خیلی خوش اومدی. متاسفانه طبق آمار ثبت شده سن اعتیاد به تریاک در ایران به 15 سال رسیده و بیشتر از 2 میلیون نفر به تریاک اعتیاد دارند و طبق آمار غیر رسمی تا بالای 6 میلیون نفر هم این آمار رسیده. امروز میخوایم ببینیم چطور میتونی توی خونه و بدون متادون تریاک رو توی 3 روز از بدنت بکشی بیرون. قبل هر چیز چند تا از ویژگی‌های تریاک رو با هم مرور می‌کنیم. معمولاً آقایون به خاطر مشکلات جنسی و به خاطر اینکه رابطه طولانی‌تر و بهتری داشته باشن میرن سراغ مشتقات تریاک مثل ترامادول و متادون. مشتقات تریاک تو کوتاه مدت بدن رو چند سطح میبره بالا و شخص حس رضایت داره، اما بعد یه مدت کوتاه بدن دیگه به این مقدار مواد عادت کرده و جواب نمیده. پس باید بری سراغ آب متادون تا حسی رو که روز اول مصرف ترامادول تجربه کردی رو به دست بیاری. اما بازم بعد یه مدت کوتاه بدن به آب متادون هم جواب نمیده و میری سراغ تریاک. و دوز تریاک هم به مرور زمان باید ببری بالا و در نهایت میرسی به شیره و چیزای دیگه. همونطور که گفتم مواد مخدر تریاک قوای جنسی رو تو کوتاه مدت بالا میبره، اما به مرور زمان قوای جنسی رو به شدت میاره پایین تا جایی که شخص قدرت و میل جنسی گذشته رو نداره و دچار زودانزالی میشه. تو خانوما هم میل جنسیشون کاهش پیدا میکنه و دوره‌های قاعدگیشون به هم میریزه. ویژگی دیگه تریاک نقش مسکنیه که تریاک داره. اندورفین ها که مورفین طبیعی هستن وظیفه‌شون اینه که دردهای بدن رو تسکین میدن و باعث حالت خوشی و آرامش بخشی میشن. تریاک هم دقیقاً نقش مورفین طبیعی رو تو بدن بازی میکنه و درد بدن رو برای یه مدت کوتاه فراموش میکنیم. اما بعد مصرف تریاک دیگه نخا مورفین طبیعی تو بدن رو تولید نمیکنه و تو برای داشتن مورفین و به خاطر درد بدنت باید دوباره تریاک بکشی. بین روش‌های مصرف مواد مخدر تزریق بدترین روشه و چون معمولا مواد مخدر خاصیت بی‌حس کنندگی داره باعث میشه شخص متوجه نشه که رگاش پاره و دچار خونریزی داخلی و عفونت شدن و خونش تو رگاش دارن لخته میشن که این لخته ها میتونن باعث مرگش هم بشن. یه نکته مهمم که در مورد سیگار لازم اینجا اشاره بکنم اینه که سیگار هم نقش خیلی مهمی تو سفت شدن دیواره عروق و افزایش غلظت خون و لخته شدن خون داره. سفت شدن جداری رگ باعث میشه خون رسانی تو پاها و بازوها کم بشه و مشکل ترومبوز پیش بیاد. پژوهشکده گوارش و کبد دانشگاه علوم پزشکی تهران مطالعه‌ای که روی 50,000 شرکت کننده انجام دادن 7,000 نفر تو طول این مطالعات به خاطر دیابت جونشون رو از دست دادن که 40% سابقه اعتیاد داشتن. طبق این مطالعات کسایی که همزمان با اعتیاد دیابت داشتن 3.76 برابر بیشتر از افراد دیگه مرگ تهدیدشون میکنه. تا اینجا یه مرور کوتاه به عوارض تریاک کردیم. حالا میخوایم ببینیم چطوری باید این سم رو با کمترین خماری از بدنت بکشیم بیرون. برای ترک تریاک از داروهای مختلفی مثل متادون، بیدو، شربت تریاک، نالوکسان و نالتروکسان استفاده میشه. اما این داروها خودشون اعتیادآورن. اگه بخوای با این داروها ترک کنی حدود 21 روز طول میکشه. اما اگه میخوای توی کمپ نری و تو خونه بدون قرص متادون ترک کنی باید چند تا کارو خیلی خوب انجام بدی. قبل هر چیز چند جلسه بدن تو با دستگاه سمزدا پاکسازی کن. این دستگاه با قلیایی کردن آب و تولید یونهای منفی تو آب و انتقالش به بدن مثل آهنربا به سموم و فلزات سنگین تو بدنت میچسبن و از طریق منافذی که تو کف پات هستن سموم رو بیرون میکشن. دستگاه سمزدا با پاکسازی سموم بدنت التهاب و دردهای مفاصل و عضلاتت رو تسکین میده. خونت رو تمیز میکنه و باعث میشه راحت تر بخوابی و سیستم ایمنیت افزایش پیدا کنه. پاکسازی با این دستگاه سمزدا کبدت رو تمیز میکنه، ورم پاهات رو درمان میکنه، برای یبوستت عالیه و بی اشتهاییت رو هم درمان میکنه و برای عفونت‌های ادراری و کاهش درد بیضه توی آقایون که به خاطر عفونت پیش اومده خیلی خوبه. قبل از این که بخوای ترک رو شروع کنی از چند جلسه قبل از این دستگاه استفاده کن. خیلی به کاهش دردت و سرعت و کیفیت ترکت کمک میکنه.
بعضی از استخرها، مراکز درمانی و طب سنتی و کلینیک‌های زیبایی با این دستگاه خدمات میدن. اما اگه خودت بخوای بخری و تو خونه استفاده کنی، تو سایت‌ها موجوده. فقط اگه پیوند عضو انجام دادی، خانم باردار هستی، شیمی درمانی یا پرتو درمانی انجام میدی، پات یه زخم باز داره، ایمپلنت‌های فلزی تو بدنت داری، بیماری سر داری یا تازه عمل کردی، نمیتونی از این دستگاه استفاده کنی. بعد از چند جلسه پاکسازی سموم بدن توسط دستگاه سمزدا، بهترین راه برای سمزدایی و کشیدن سموم تریاک از بدنت عرق کردنه. شعله بخاری اتاق تو تا جایی که میتونی زیاد کن تا اتاق جهنم شه و شروع کن به ورزش کردن. تا جایی که بدنت میکشه ورزش کن. خسته که شدی آب بخور و دوباره ورزش رو ادامه بده. تو یه ساعت حداقل 1.5 تا 2 لیتر باید آب بخوری. هر چی بیشتر بهتر. وقتی تریاک رو میذاری کنار، بدنت درد میکنه و خماری میکشی، چون بدنت به خاطر تریاک دیگه مورفین ترشح نمیکنه. وقتی ورزش میکنی، بدنت دوباره شروع میکنه به ترشح کردن مورفین و درد بدنت و حس افسردگیت بهتر میشه. اما این به معنی نیست که بدنت دیگه درد نداره. هرچی اتاقت بیشتر گرم باشه، بیشتر ورزش کنی و آب بیشتری بخوری، دفع سموم بدنت با سرعت بیشتری انجام میشه. اگه مزه آب خالی رو دوست نداری، چند تیکه میوه بنداز تو آب و بذار چند ساعت بمونه و آب مزه دار بشه. هم خوشمزه تره، هم ویتامین داره و راحت تر میتونی بخوری. بعد ورزش کردن لباس گرم بپوش یا برو زیر لحاف تا خیس عرق بشی. اینجوری عضلاتت ریکاوری میکنه و اسید لاکتیک بدنت، فلزات سنگین، نمک، کلسترول، الکل و سموم و تریاک از بدنت خارج میشه و هورمون استرس تو بدنت کاهش پیدا میکنه. حتما بعد عرق کردن یه دوش بگیر تا باکتری ها از بین برن. اگه عرق و این سموم روی پوستت بمونن، باعث التهاب پوست، جوش و تحریک عفونت میشن. روی پوستت لیف بکش و با روغن ماساژ بده تا سلولهای مرده پوستت از پوستت جدا بشن و منافذ پوست بازتر بشه و دفع سموم بهتر و سریعتر انجام شه. بعد حموم دوباره ورزش و عرق کردن و آب خوردن رو به مدت 3 روز تمام تکرار میکنی. کنار عرق کردن و ورزش و خوردن مایعات، این ویتامین هم خیلی بهت کمک میکنن تا کمتر اذیت بشی و زودتر سرحال شی. اولین ویتامین C. ویتامین C سیستم ایمنی بدنت رو بالا میبره، به رشد بدن، ترمیم زخم و سلولهای بدنت و بازسازی پوستت خیلی کمک میکنه. ویتامین C جلوی آسیب‌هایی که رادیکال آزاد به خاطر مصرف سیگار و مواد مخدر به بدن میزنن رو میگیره. به کم شدن عوارض ترک تریاک خیلی کمک میکنه و به دردهای عضلانی، ناراحتی‌های عصبی مثل استرس و اضطراب کمک میکنه و برای تقویت مغز خیلی خوبه. ویتامین C رو میتونی توی پرتقال، کیوی، آناناس و توت فرنگی پیدا کنی. ویتامین C رو اگه به صورت قرصای جوشان استفاده می‌کنی، حتما باید با آب زیاد بخوری، وگرنه تو کبدت رسوب میکنه و بعدا مشکل کبدی پیدا می‌کنی. میوه‌های طبیعی خیلی بهتر و بی‌عارضه هستن. برای بهتر شدن یبوستت، میوه‌هایی مثل آلو، زردآلو، انجیر و گلابی و خیار بخور. ویتامین E پوستتو بازسازی میکنه و رنگ و روتو باز میکنه و عملکرد سلولهای خونی رو بهتر میکنه و باعث میشه آسیب‌هایی که به خاطر مواد مخدر به بدنت وارد شده کمتر بشه. کیوی، زردآلو و انبه سرشار از ویتامین E هستن. قرص این ویتامین هم میتونی از داروخونه بگیری. اما مهمترین و مؤثرترین ویتامینی که موقع ترک اعتیاد بهش نیاز داری، ویتامین D. تحقیقات نشون داده این ویتامین نقش اساسی توی سلامت روحی و روانی داره. ویتامین D کمک میکنه بدن سروتین تولید کنه. سروتین باعث میشه افسردگیت کمتر شه. موقعی که میخوای موادو بذاری کنار، دچار آسیب روحی و روانی میشی و این ویتامین خیلی میتونه بهت کمک کنه و به خاطر این ویژگی که داره باعث میشه سمت مواد اعتیادآور بر نگردی و از لحاظ روحی و روانی احساس کنی نیاز به مواد اعتیادآور نداری. بهترین منبع ویتامین D اینه که به طور مستقیم آفتاب بگیری. میتونی قرص ویتامین D رو از داروخونه هم تهیه کنی.
ویتامین مهم بعدی ویتامین‌های گروه B هست. این ویتامین موقعی که مواد رو داری ترک می‌کنی باعث میشه بدن بهتر سم‌زدایی بشه، سلول‌های خونی جدید تو بدن تشکیل بشه و دستگاه گوارشی قند اضافی رو به انرژی تبدیل کنه. ویتامین‌های گروه B مغز رو تقویت می‌کنن و باعث میشن زیاد به مواد مخدر احساس نیاز نکنی. ویتامین‌های گروه B رو میتونی توی اسفناج، حبوبات، گوشت، لبنیات و تخم مرغ پیدا کنید. آمپول B کمپلکس یا همون نوروبیون هم ترکیبی از ویتامین‌های گروه B هست. این ویتامینا رو به صورت قرص هم میتونی از داروخونه تهیه کنی. خب بریم سراغ مواد غذایی که تو این دوره ترک اعتیاد خیلی برات خوبن و مواد غذایی که اصلا برات خوب نیستن. تو این دوره باید بدنتو تقویت کنی. هر چقدر مواد غذایی مقوی‌تر بخوری، ترک اعتیاد برات راحت‌تره. غذاهایی که پروتئین دارن مثل گوشت و سفیده تخم مرغ بافت ماهیچه‌های بدن رو که به خاطر مواد مخدر آسیب دیدن ترمیم میکنه و باعث میشه هورمون‌های بدن تنظیم بشن و اخلاقت بهتر شه و احساس درد و ناراحتی کمتری رو احساس کنی. تا جایی که میتونی از مواد قندی فرآوری شده مثل شیرینی، شکر، نوشابه و غذاهای فست‌فودی رو نخور. به جاش از مواد شیرین و قندهای طبیعی مثل عسل، خرما، شیره انگور، کشمش، کلوچه و بیسکویت استفاده کن که برات خیلی خوبن. اما مهمترین و بیشترین چیزی که تو این 3 روز باید بخوری مایاته. برای دفع سموم بدن تا میتونی آب و مایات بخور. آب انار هم منبع غنی از ویتامین‌های گروه B، C و اسید فولیک است و یه آنتی اکسیدان قوی به حساب میاد. آب انار به روند ترک اعتیادت خیلی کمک میکنه چون کبدت رو پاکسازی و سم‌زدایی میکنه و برای کبدت خیلی مفیده. اگه تو فصلی هستی که هندونه هست، تا جایی که میتونی آب هندونه بخور. آب هندونه آب بدنت رو خیلی خوب تامین میکنه و به سم‌زدایی بدنت خیلی کمک میکنه. هر چقدر آب بدنت بیشتر باشه، سم‌زدایی بدنت بهتر و سریعتر اتفاق میفته. هندونه بدنت رو ضدعفونی و روده‌هات رو پاک میکنه و برای فشارهای عصبیت هم خیلی خوبه. هندونه ادرارآوره و عرق رو زیاد میکنه و باعث میشه سموم بدنت دفع بشن. شیر هم خاصیت سم‌زدایی داره و بافت‌های آسیب دیده بدنت رو ترمیم میکنه و باعث میشه سمومی که تو بدنت هست خیلی خوب از بدنت دفع بشه. اگه مواد مخدر مصرف میکنی حتما شیر رو بخور، اما اگه اعتیادتو داری ترک میکنی شیر نخور چون دستگاه گوارشی نمیتونه شیر رو هضم کنه و حالت رو بد میکنه. قهوه هم به خاطر کافئینی که داره خستگی رو رفع میکنه و تمرکزتو بالا میبره. اما اگه داری اعتیادتو ترک میکنی بهتره قهوه و چای پررنگ نخوری چون باعث میشه عصبی‌تر و پرخاشگر بشی. اما اگه به چای اعتیاد داری تا میتونی چای کم رنگ بخور. برای همین تو طول مدتی که اعتیادتو داری ترک میکنی نوشیدنیایی که قند یا کافئین زیادی دارن نخور و کلاً بذار کنار، مثل نوشابه، نوشیدنی‌های انرژیزا و قهوه. تو دوره چند روزه‌ای که تریاک رو داری ترک میکنی الکل و آبجو نخور چون علائم خماری تشدید میشه و به شدت اذیت میشی. خوراکی‌های ترش مثل آب لیمو، ترشیجات، ماست ترش و دوغ هم اصلا برات خوب نیستن و اصلا نباید بخوری. تا جایی هم که میتونی قلیون و سیگارت هم کم کن و کمتر استفاده کن. اگه تو این مدت میخوای بدنت رو خوب و تو بهترین حالت نگه داری، غذاهایی که کربوهیدرات‌های پیچیده دارن مثل حبوبات که شامل لوبیا، عدس و نخود میشه، سبزیجات ریشه‌ای مثل سیب زمینی و هویج و غلاتی مثل ماکارونی و نون رو با پروتئین بخور. پروتئین رو میتونی توی تخم مرغ، جوی دوسر، ماهی، گوشت قرمز، کلمبرکلی، گوشت مرغ و بوقلمون، سویا، دونه‌های چیا و حبوبات پیدا کنید. چربی‌های طبیعی مثل روغن حیوانی، زیتون، بذر کتان و روغن ماهی هم برات عالیه. مطالب یکم طولانی شد. امیدوارم تا اینجا خسته نشده باشی. اما اگه تا اینجا خوشت اومد ممنون میشم لایک رو هم بزنی. اما آخرین نکته‌ای که میخوام بگم و خیلی مهمه و خیلی میتونه بهت کمک کنه هورمون سروتینه. هورمون سروتین که تو قسمت ویتامین دی برات توضیح دادم تو مغز ترشح میشه و یکی از هورمون‌های شادی بخش و ضد افسردگیه. این هورمون خواب، اخلاق و روابط زناشوییت هم خیلی خوب میکنه. ماساژ بدن به خاطر آرام بخش بودن به ترشح سروتین خیلی کمک میکنه. تریپتوفان یه نوع اسید آمینه است که برای تولید سروتین ضروری و مهمه.
تریپتوفان رو میتونی توی گوشت بدون چربی، تخم مرغ، لبنیات، آجیل و دونه ها پیدا کنی. نقش ویتامین های گروه B رو هم مفصل بهت گفتم، اما ویتامین B6 و B12 برای افزایش هورمون سروتین فوق‌العاده تاثیرگذاره. نور خورشید و ویتامین D هم باعث ترشح سروتین میشه، حتی اگه هوا ابری باشه. اما حتما نور خورشید باید مستقیم روی پوستت بخوره. منیزیم هم تا افزایش ترشح سروتین خیلی موثره و باعث عملکرد بهتر اعصابت میشه و برای خوب شدن افسردگیت واقعا عالیه. منیزیم رو میتونی توی سبزیجاتی که برگ سبز تیره دارن مثل اسفناج، برگ چغندر، فلفل دلمه سبز و توی هویج، ماهی، موز و حبوبات پیدا کنی. قرص جوشانش هم میتونی از داروخونه تهیه کنی، اما باید آب خیلی بخوری تا توی کبدت رسوب نکنه. قرصای منیزیم هم هستن و میتونی از داروخونه تهیه کنی. قرص منیزیم به گرفتگی و درد عضلاتت خیلی کمک میکنه. وقتی مواد رو ترک میکنی دچار یه افسردگی و فشار روحی شدیدی میشی. بدنت برای اینکه هورمون سروتین رو که یه هورمون نشاط آور هست رو تولید کنه به انسولین نیاز داره و تو احساس میکنی خیلی دلت میخواد شیرینی و مواد قندی بخوری. اما تو خوردن مواد قندی فرآوری شده نباید زیاده روی کنی، چون تاثیر منفی روی اخلاقت میذاره. سعی کن از سلاب، شیره انگور و خرما بیشتر استفاده کنی. برات خیلی خوبن. ویتامین C به اندازه ویتامین B سروتین رو افزایش نمیده، اما هورمون‌های نشاط‌آور دیگه‌ای مثل دوپامین و اپینفرین رو زیاد میکنه و باعث میشه افسردگیت کمتر و اخلاقت خیلی بهتر بشه و روحیت بالا بره. ویتامین C توی گوجه فرنگی، پرتقال و فلفل دلمه به مقدار زیادی پیدا میکنیم. در کنار تغذیه، ورزش کردن خیلی مهمه. ضربان قلبتو بالا میبره و باعث میشه سروتین بیشتری ترشح بشه. خوردن گلاب هم برای آرامش اعصاب فوق‌العاده است. تاثیر گلاب رو خودم تجربه کردم. واقعا برای آرامش اعصاب و استرس عالیه. حتما گلاب رو بخور. همه اینایی که تا اینجا گفته شد به جسمت مربوط میشن، اما قدرت ذهنت و فکر کردن به چیزهای خوب و مثبت تاثیر خیلی موثر و عالی روی روند ترک اعتیادت دارن. روزی که تصمیم میگیری موادو بذاری کنار، این تصمیم و هدفت باید برات مقدس باشه و اینو باید به خودت بگی که هر خوشی یه تاوانی داره و هر سختی یه لذتی. همش 3 روزه و بعد این 3 روز با همه سختی‌ها و عذابش بالاخره تموم میشه. واقعا تموم میشه اگه قدرت ذهنتو ببری بالا و با همه وسوسه انگیز بودن تریاک، وقتی تو ذهنت صدات میزنه که بیا سراغم، وقتی از کنار جایی که باهاش لذت بردی رد میشی و مثل بختک میفته به جونت که بیا سراغم، این به قدرت ذهن تو بستگی داره که چقدر نئی که میگی محکم باشه. اما برای ترکش تو به یه اتاق جهنمی، ورزش مستمر، عرق کردن شدید، آب و مایعات زیاد و یه لحاف برای عرق کردن و دوش گرفتن نیاز داری. با یه تغذیه خوب و ویتامین هایی که بهت گفتم، با یه قدرت ذهن بالا و تو توی این 3 روز این سم رو تا قطره آخرش از بدنت میکشی بیرون. بازم میگم کیفیت پاکسازی بدنت بستگی به ارادت داره. خیلیا با این روش و با کمترین درد تو خونه ترک کردن. تو هم میتونی. امیدوارم تونسته باشم یه کمک کوچیک بهت کرده باشم. اگه از مطالب خوشت اومد ممنون میشم با لایک و سابسکرایب ازم حمایت کنی و اگه نکته‌ای یا مطلبی هست که من از قلم انداختم و فکر میکنی میتونی به دوستای دیگت کمک کنی حتما بنویس.